درود دوستان. دفعات قبلی بعد از چالش‌های نورثشایر به قسمتی از چالش‌های دهکده گلدشایر و شایعاتش پرداختیم. معدن‌های اطراف گلدشایر رو بررسی کردیم، استورمویند رو دیدیم، سری به شرق جنگل الوین زدیم و در نهایت راهی غرب جنگل الوین شدیم تا به پادگانی برسیم که مارشال دوگان بهمون گفته بود. یکی از معادنی که دفعه قبل بررسیش کردیم بین دوتا زمین کشاورزی بود، مزرعه استونفیلد و تاکستان مکلور که در رقابت و دشمنی با همدیگه هستن. سر راه قبل از رسیدن به پادگان وارد مزرعه استونفیلد میشیم که وقایع بامزه توش به وجود میاد. اینجا با 2 نفر از خانواده استونفیلد آشنا میشیم. اولیش خاله برنیس هست که بهمون میگه گردنبندش رو گم کرده. حالا حدس میزنید چه کسی رو مسئول این دزدی میدونه؟ یکی از بچهای مزرعه بغلی که اسمش بیلی مکلور هست. ازمون میخواد بریم گردنبند رو پس بگیریم. نفر بعدی مامان استونفیلد هست که موضوع دیگه رو مطرح میکنه. مزرعه دیگه دورتر از این منطقه وجود داره که مامان استونفیلد میگه یه خوکی به اسم شاهدخت توش نگهداری میشه و میگه این خوک همیشه دردسر سازه. یواشکی به مزرعه این دوتا خانواده میاد و محصولاتشون رو میخوره. کاری که از ما میخواد روشنه. بریم مزرعه برکفل ها، همون مزرعه که شاهدخت اونجا نگهداری میشه و بکشیمش. چیزی که نظر رو جلب میکنه موقعی که وارد این مزرعه میشیم اینه که اصلا برکفل ها اینجا نیستن. یعنی تصور میشه که این مزرعه مال خانواده به اسم برکفل ها، ولی اینجا پر از دزد و راهزنهای دفاعی است. ولی به هر حال این خوک و گراز رو پیدا میکنیم و مشغول نبرد باهاش میشیم. ببینیم بیلی کوچولو توی مزرعه مکلورها چی واسه گفتن داره. بیلی در ازای اینکه بهمون بگه اگه اصلا گردنبندی وجود داشته باشه و احیانا اگه دیده باشتش کجاست، ازمون میخواد که یه پای واسش بیاریم و این پای رو خاله برنیس توی مزرعه استونفیلد ها میپزه. این پای گوشت گراز میخواست و خلاصه بعد از رفتن به مزرعه استونفیلد ها و برگشت با غذا پیش بیلی، بالاخره به ما میگه که داستان از چه قراره. بیلی میگه کنار معدن فارگودیپ، همون معدنی که بین این دوتا مزرعه بود، بازی میکرده که گردنبند رو اونجا دیده و اصرار هم میکنه که گردنبند از دستش نیفتاده ها، صرفا اونجا دیدتش. به هر حال اونجا دیده که یک کوبالد دندون طلایی میاد این گردنبند رو ور میداره و میره توی معدن. موقعی که اولین بار میایم توی این مزرعه استونفیلد ها متوجه میشیم که خاله برنیس همسرش رو از دست داده. جایزه‌ای که خاله برنیس برای یافتن گردنبندش به ما میده دستکش‌های همسرش است و میگه که همسرم معتقد بود که این دستکش‌ها واسش شانس میارن همیشه، اما افسوس که توی آخرین عملیاتی که رفت اینها رو با خودش نبرد. مزرعه مکلورها یه دختر دیگه هست که باهاش آشنا میشیم. میبل مکلور دختریه که عاشق پسری از خانواده استونفیلد ها شده. خودش رو نفرین شده میدونه. دلش پیش تامی جو استونفیلد هست، اما خانواده هاشون دشمنی اساسی با هم دیگه دارن. نامه عاشقانه نوشته و از اونجایی که اجازه نداره تامی جو رو ببینه، از ما میخواد که این نامه رو واسش ببریم. تامی جو، هر دم قلبم از فراقت می پژمرد. آه
اگر والدینمان می توانستند چیزی بیش از بزه‌های خامی که بر هم روا می دارند ببینند و بفهمند که تنها گناه نفرت است. نفرت می سوزد و می سوزاند و من ترسان از آنم که در این دوران ظلمت چیزی بیش از خانواده هایمان را به یوغ خود درآورد. که گر من باز بینم روی یار خویش را، تا قیامت شکر گویم کردگار خویش را. دوست دارد میبل. تامی جو هم از این دوری ناراحته و بهمون میگه با مامان بزرگ استونفیلد صحبت کنیم که تا حالا باهاش مکالمه‌ای نداشتیم. تامی جو معتقده که مامان بزرگ برای این مشکل راه حلی خواهد داشت. میلدرد یا مامان بزرگ بهمون میگه با توجه به وضعیت خانواده ها آینده روشنی برای این زوج متصور نیست، اما میگه میتونیم کاری کنیم که این دوتا موقتاً پیش هم باشن. راهکاری که به ذهنش میرسه ساخت یه معجون هست و نامه مینویسه و میگه به گلدشایر ببریمش. برای کی؟ برای ویلیام پستل که همراه برادرش توی شهر استورمویند عطاری داشتن. ویلیام بعد از خوندن نامه میگه من میتونم معجون غیب شدن واسه میبل درست کنم تا بتونه از تاکستان یواشکی پیش تامی جو بره، اما برای درست کردن این معجون نیازمند یه سری جلبک کریستالیه و این جلبک ها رو مرلاک ها جمع میکنن. مرلاک ها موجودات نیمه هوشمندی هستن که توی خیلی از نواحی آزروس دیده میشن. اونا حتی توی شکلگیری اتحاد بین اورکا و ترول ها ناخواسته نقش ایفا کردن. اسم مرلاک خیلی شبیه مورلاک هست که توی کتاب ماشین زمان اچ.وی. ولز یکی از نژادهای باقی مونده انسانهای زمان آینده هستن. اگرچه اسمای این دوتا شبیه همن، به نظر میرسه که عمده الهام سازندگان بلیزارد از موجوداتی به اسم دیپ وانز توی آثار اچ.پی. لافکرافت بوده. اونجا دقیقاً موجوداتی هستن که توی اقیانوس زندگی میکنن و عملاً ماهی هایی هستن که به شکل انسانن. بعد از جمع‌آوری جلبک ها ویلیام معجون رو میسازه و به دست میبل میرسونیمش. میبل معجون رو میخوره و غیب میشه تا بره پیش تامی جو. این داستان اینجا به پایان میرسه. منتها یه نکته ظریفی هست که توی اکسپنشن پک واردرز آف درانور بازیکنهای الاینس توی گریسونشون بعد از ساختن انبار کاه چند نفری رو اونجا میبینن که دوتاشون میبل و تامی جو هستن که ظاهراً بالاخره به همدیگه رسیدن. خب بالاخره به پادگان غربی میرسیم. مشکل عمده‌ای که اینجا وجود داره نول‌ها هستن، موجوداتی که از قدیم الایام با انسان‌ها توی جنگل الوین درگیر می‌شدن و در نهایت جنگ بزرگی بینشون شکل گرفته بوده و شکست خورده بودن. بعد از این قضیه دیگه خیلی اینها رو توی جنگل الوین نمی‌دیدیم، اما اخیراً تعداد زیادی از اونها تو سمت جنوب پادگان دیده شدن و نیاز هست که تعداد زیادیشون حذف بشن. سربازها تلاش کردن یکی از بزرگترینشون به اسم هاگر رو بگیرن و دستگیر کنن، اما تلاش‌هاشون ناموفق بوده. حین کشتن نول‌ها یه نامه‌ای رو
توی دارایی هاشون پیدا میکنیم. نامه‌ای که توش برنامه زمانی جمع‌آوری طلاهای معادن جنگل الوین و انتقالشون به مرکز فرماندهی انجمن برادری دفایاس توی وستفاله. اشاره شده که طلای جمع‌آوری شده در روزهایی که مشخص شده باید به مزرعه برکول ها انتقال داده بشه و یه نفر مأمور این جمع‌آوری هست که بهش کلکتور یا گردآورنده میگن. حالا ایشون رو چجوری باید تشخیص داد؟ با انگشتری که نویسنده نامه قبلا بهش داده بوده. توی نامه تاکید شده که همه مراحل با دقت و بدون جلب توجه پیش بره و هر عضوی از انجمن مسئول انضباط و نقش مهمش توی مأموریت ها هست. در پایان هم نوشته که هم قطاران یادتون باشه که ما زمانی با افتخار صنعتگران و استادان چیره دستی بودیم و الان هم وظایفمون رو با همون دقت و ظرافت پیش خواهیم برد. نام نویسنده تو آخر نامه نوشته شده و اون EVC هست. خب از اینجا کم کم داستان انجمن برادری دفایاس جذاب‌تر میشه. اینجا روشن میشه موقعی که رفته بودیم مزرعه برکول ها تا شاهدخ رو بکشیم چرا دزدهای دفایاس اونجا بودن و چند تا نکته دیگه هم روشن میشه. برای مثال اینکه دزدهایی که تا حالا باهاشون دست و پنجه نرم کردیم یه سری راهزن ساده نیستن. اینا یه شبکه پرنفوذی تو مناطق مختلف دارن. نه تنها توی جنگل الوین بلکه توی وستفال اصلا مقر فرماندهی دارن. وستفال منطقه‌ای توی غرب جنگل الوینه. از طرفی اینا در حال استخراج طلا از معادن جنگل الوینن و همونطور که دیدیم این معادن همشون کوبالت داشتن و این احتمالاً به این معنی هست که با همدیگه به نوعی همکاری دارن. مشارکت نولها رو هم نباید فراموش کنیم. هرچی باشه ما این نامه رو از اردوگاه نولها به دست آوردیم. پس اینطور که به نظر میاد این انجمن فقط شامل انسان‌ها نیست یا لااقل میشه گفت که نژادهای دیگه‌ای هم با این انجمن همکاری دارن. وقتی با مارشال دوگان راجع به این نامه صحبت میکنیم بهمون میگه که بریم کلکتور رو بکشیم و اون انگشتری که ازش صحبت شده بود توی این نامه رو واسش بیاریم. این حلقه حاوی حکاکی هایی روش هست که نوشته شده به پاس سالهای خدمت EVC. این حلقه رو به مارشال دوگان میدیم و اون اطلاعات جالبی راجع بهش بهمون میده. مارشال دوگان میگه این حلقه زمانی نشون دهنده عضویت توی انجمن سنگ تراشان یا سنگکارهای استورمویند بوده و حالا سوالی واسش ایجاد میشه که همچین حلقه‌ای دست یه سری دزد چیکار میکنه؟ چند تا سوال هم اینجا ایجاد میشه. اولا این خانوم یا آقای EVC که نویسنده نامه بود کیه؟ ثانیاً انجمن چه تاریخچه‌ای داره؟ اینطور که به نظر میاد اعضای این گروه قبلا مشغول کار دیگه‌ای بودن و بعداً به کارهایی مثل دزدی و قاچاق دست زدن. کلید حل این معما همونطور که مارشال دوگان به ما میگه و ما رو مأمور میکنه توی وستفاله. در نهایت قرار میشه بریم پیش فردی به نام گرایان استاوتمنتل که توی وستفال نقش حاکم نظامی و مارشال اونجا رو داره و بهش گزارش بدیم و ببینیم که چه چیزی پیش رومون خواهد بود. خیلی ممنونم از اینکه این ویدیو رو تماشا کردید. تا سری بعدی فعلا ارادتمندم.